به یه مرد عشق بده تاجش رو میفروشه برای یه بوسه، قلبش رو بشکن و از خاکستر دردش امپراتوری میسازه. محبت مرد رو نرم میکنه اما خیانت ازش فولاد میسازه. وقتی دوست داشتنی برای دیگران زندگی میکنه اما وقتی رها میشه یاد میگیره برای خودش زندگی کنه. عشق مرد رو با آسایش زنجیر میکنه ولی دل شکستگی پرتش میکنه وسط جنگ با سرنوشت. هر زخمی که داره یه درسه، هر خیانتی که دیده بذر استراتژیه. مردی که شکست خطرناکه چون از دست دادن نمیترسه، چیزی برای از دست دادن نداره. اشکاش تبدیل به آتش میشن، سکوتش به استراتژی و زخمهاش به نقشه هایی که تا قدرت هدایتش میکنن. به خاطر بسپار پادشاهی ها رو آدم های راضی نمیسازن بلکه آدم های رها شده میسازن. و مردی که از دل شکست بیرون میاد فقط زنده نمیمونه، برمیگرده به عنوان یک فاتح تا دنیایی رو بگیره که یه روز ردش کرده بود. به خاطر بسپار و